سلام علیکم مرد غریب. آیا همتون التماس خواهش دارم که یک دستگیریم کنین. ما نام و فامیلیم مراد و ایرانبی از شهر قرآن تپه میشم. ما هم غریب بیامیم کار کنیم. روزی 6 دکبر در اوگه غلطیدیم. فردانی پدر مای دست دادم. خودم مایوبی سخت شدگیم. یک مادر بلنسه شکده بودم تا خواستم که خیلی گفتن همه خیل شد. التماس مردمی غریب. من دروغ نمیگم. من از الله میترسم. حالی من بده. میان طرفم پانی آهنه. خواهش دارم که یک دست گیریم کنیم. دستم کار نمیکنه دینه. چلیکام کار میکنه ایس راست نمیشه. دستم راسته ایش نمیشه. التماس میخواهم یک دست گیریم که همه اپیراتوری که آهن دارد همه را من بگذارونم، همه را بگیرن که سلامتی من خوب شود. این همه چیزایی که برای اپیراتور این آهنهای موندگی همه هستن. این رنگینشون نه یک گلا رنگینه همش در همینجا. این دکمنتم همه چیز دکترم. التماس اکه ها اپه ها غریب. همتون خواهش دارم که یک دست گیریم کنن. التماس هزار رحمت. انسان تا مجبور نشود خودش را نشر نمیکند و از کسی چیزی نمیخواهد. امروز که این اپامون مجبور هستند در حالت بد قرار دارند. شخصیت هایی که خیر میکنید فقط از برای الله خیر کنید. نام، نسب، رقم های تلفنش رو میگذاریم در زیر نوار است. حتما شما خودتون زنگ زنید از حالش پرسان شوید. هر خیر میکنید انشالله که به درگاه الله قبول شونده است اگر با صدق دل باشد. مراد و ایرانبی رحیمова سال تولدش 1996 ماه دکبر سال 2021 با همراه اپش که در یک حادثه خیلی وزمین اواریا میکنند. در این حادثه اپش را از دست میدهند. میگه پس از یک ماه به هوش آمدم و بر من حادثه را نقل کردند فهماندند. علیکه دل شده بود. خداوند گذشتگانش تاریخ و رحمت شایسته جنت میگردونه. دوستان عزیز، سخنهای قبیح نگین. اگر خیر کردنی هستین از برای الله خیر کنین. 10 روبل، 20 روبل، 50، 100، 1500 هر چقدر خیر میکنین انشاءالله خیر شما به درگاه الله قبول میشود. انشاءالله دعاگوی آن شخصیت های هستیم که خیر میکنند. خوب بهر شما رقم های تلفنش رو گذاشتیم، نام و نسبش رو گذاشتیم. شما زنگ زنید و پرسان شوید. الکی بسیار شخصیت ها خیر میکنند و دلیل ندارن، اثبات ندارن. از همین سبب با این اپامون گفتیم اپا جان التماس شما گفتون مقصد خیر میکنیم انشاءالله خیر میکنیم. شما باید یک کار کنین که نوار کنین تا شخصیت هایی که خیرخواه نوار شما را بینند و باوری حاصل کنند. دوستان عزیز بی‌طرف نباشید. انشاءالله در چشم هر یک زن باید مادر، خواهر، اپا و خویشاوندان خود را ببینیم، زیرا اینها نیز اپا، خواهر و مادر ما و شما هستند. الله نگهبان هر یکی شما باشد.